این شهر هویت من است. هفته شیراز مبارک. سلام بر تو ای دیار سخن، که در جان تو شعر دارد وطن. تو در هر غزل نشانی ز عشق، تو خورشیدی ای شیراز کهن. من محمدم. منم غزلم و امروز یه روز خاصه. چرا؟ چون روز شیرازه. پس قرار کلی آیتمای خفن داشته باشیم و کلی لذت ببریم کنارم. تا آخر برنامه با ما همراه باشید. نسیم دل نواز شاعران شیراز، ببر به سوی شهر عاشقان تو این راز. رسان پیام ما به گوش یار جانی، بگو به داد ما برس اگر توانی. نظر به این که حال و روز ما خراب است، رسیدگی به وضع حال ما ثواب است. دو ساقیا بیا و چاره ای دگر کن، غم غروب دل گرفته را بدن کن. چرا وقت بسته در به در نمیشه، سیاهی نمیره دست به سر نمیشه. چرا خنده از لبای بسته دونه، چرا راه شب سیاه و سوت و کوره. ساقی به نور باده برافروز جام ما، مطرب بگو که کار جهان شد به کام ما. ما در پیاله عکس رخ یار دیده ایم، ای بی خبر ز لذت شرب مدام ما. ستاره تا کجا دویدیم ولی به کجا رسیدیم. ندیدیم ستاره گر گرفته از در، به گوشه ای نشسته در سیاهی شب. چرا وقت بسته در به در نمیشه، سیاهی نمیره دست به سر نمیشه. چرا بال بستمون نشد که باشه، چرا هی نشد که باشه. ساقی به نور باده برافروز جام ما، مطرب بگو که کار جهان شد به کام ما. ما در پیاله عکس رخ یار دیده ایم، ای بی خبر ز لذت شرب مدام ما. در کنار یک فرد هنرمند هستیم، یک استاد عزیز، یک فرد خبره و یک نویسنده کامل. ایشون نامزد جایزه آنس کریستیان اندرسون 2026 هستند. جناب آقای اکبرپور کتاب‌های زیادی در حوزه داستان‌های کودکان و جوان تألیف کردند که از مهمترینشون هم قطار آن شب هست که از روی اون یک فیلم سینمایی هم ساخته شده. خیلی خوش اومدین جناب اکبرپور. خیلی ممنون، خیلی متشکر. غزل محمد. بله. درود بر شما. روز شیراز رو تبریک میگم خدمت همه بیننده‌های خوب. باعث افتخاری که کنارتونیم. آقای اکبرپور، دوست داریم که از هنرتون استفاده کنیم و لذت ببریم. من هم خدمت شیرازی‌های عزیز و هم خدمت تمام بیننده‌های
که میبینن از سراسر ایران و همینطور ایرانیای خارج از کشور که همیشه ایرانی هستند و خواهند ماند. من میخوام که یکی از شاعران خوب شیراز رو معرفی کنم که واقعا ارزشش که آنچنان که باید و شاید بوده مثلا شناخته نشده. ببینید ما حافظ سعدی داریم، بقیه من اسمشون گذاشتم سایه نشینان شعر، یعنی اینقدر اینا دیگه بزرگ بودن دیگه، عرفی، نمیدونم فرصت، خیلی های دیگه، حالا خواجوی توی شیراز هست، قاآنی داریم و همه اینا در سایه رفتن. اما یکی از بزرگترین کسانی که در سایه رفته و شاید 200-300 متری مقبره حافظ هست ابو اسحاق اطعمه شیرازی هست که اصلا و ابدا شناخته نشده. یعنی شاید خواجوی قریب بهتر از ابو اسحاق معرفی شده، در صورتی که در طنز ایران بعد از عبید زاکانی بزرگترین آدم ما تو ایران هست. خوشحال میشیم که برامون بخونین ازش و ما هم آشنا شیم با این شاعر فرهیخته. خب حتما. ببینید یکی از چرا میگم که این آدم بسیار بسیار مهم هست، ببینید ما یک توی طنز میگیم نقیزه یا به قول خارجی ها پارودی. توی نقیزه شما یک شعر جدی از حافظ، سعدی، فردوسی، از همه میاد و با اون شعر میشینه شوخی میکنه، ولی کل دیوانش با غذا هست. ولی متاسفانه خب مال قرن نهم دیگه، خیلی از غذاها شناخته شده نیست. با این حال خواجه حافظ میفرماید که دارم از زلف سیاهش گله چندان که مپرس، که چنان زو شدم بی سر و سامان که مپرس. حالا این شوخی میکنه، ولی کی 600 سال قبل و فوق العاده. دارم از کله و کیپا گله چندان که مپرس. کله و کله پاچه است و کیپا یک غذا، یک باز در همین خانواده کله پاچه سانون هست. اهل دل بودن و اهل شکم و دل و همه چی بوده. دارم از کله و کیپا گله چندان که مپرس، که چنان زو شدم بی سر و سامان که مپرس. کسب بالای مزعفر مکن آداش ترش، که چنانم من از این کرده پشیبان که مپرس. روزداری و ریاضت هوسم بود، ولی چشمکی میزندان کله بریان که مپرس. و حالا گفتم ای دل ز قطایف چقدر بتوان خورد، گفت گر هست تو را هاضمه چندان که مپرس. ببینید یک دیوانی نوشته که بعدها در سراسر ایران 300 سال بعدش یک کسی میاد دیوان البسه می نویسه که دیگه یزدی هست. یعنی این بنیانگذار نقیزه هست در ایران. یعنی امیدوارم تمام ایرانی ها، شیرازی های عزیز میان سری به حافظ بزنن، تو هفتنان حتما یک سری به ابو اسحاق اطعمه بزنن. و دلیلی که اتفاقا از همه شیرازی تره، ولی اسمش ترکیبی از اسم یهودیه که اسحاق، ابو خودش که هم عربیه، فکر میکنن خیلی غریبه، در صورتی که شیرازی تر از همه ابو اسحاق اطعمه است. و علاوه بر شعر نثر فوق‌العاده هم داره که امیدوارم واقعا ابو اسحاق رو دریابه. خیلی ممنونم، واقعا لذت بردین. متشکرم. باعث افتخارمون بود که در کنار شما باشیم و از عرایض شما خیلی خوشحال شدیم. قربان شما، متشکرم. ممنون. بریم با ادامه برنامه. خوشا شیراز و وضع بی‌مثالش، خداوندا نگه دار از زوالش. ز رکن آباد ما 100 لوحش الله، که عمر خضر میبخشد زلالش. میان جعفر آباد و مصلا، عبیرآمیز می آید شمالش. به شیراز آی و فیض روح قدسی، بجوی از مردم صاحب کمالش. که نام قند مصری برد آنجا، که شیرینان ندادند انفعالش. صبا زان لولی شنگول سرمست، چه داری آگهی چون است حالش. گران شیرین پسر خونم بریزد، دلا چون شیر مادر کن حلالش. مکن از خواب بیدارم خدا را، که دارم خلوتی خوش با خیالش. چرا حافظ چو می ترسیدی از هجر، نکردی شکر ایام وصالش. به به، چه شعر زیبایی. تشکر میکنم از خانم آزموده.
مهمون این قسمت اون یه دختر خوش انرژیه، خانم نگاریستا. نگاریستای عزیز از خانم‌های بلاگر شیرازیه که با لهجه شیرین شیرازیش ویدیوهای جذابی درست میکنه. خیلی خوش اومدی نگار جون. مرسی. سلام عزیزای تو جیگرم. سلام، خیلی خوش اومدید. مرسی ممنون. اما این سوال از شما دارم. بله بفرمایید. شما چند تا اسم دارین؟ زیاد. آخه من تا ننه همایون، حامد کفراتی، نگاریستا، این شیرازی دونسه. آره این شیرازی دونسه دیگه. من مرد هزار چهره هستم. شخصیت حامد کفراتی خیلی غالبه همه جا. یه گربه یو همایون شخصیت گربه جدید آوردم، ملوک السلطنه. یه آیتم فکر کنم برام. بله با اجازهتون یه شعر از یدالله طارمی هست در رابطه با روز شیراز، اسمش هم روز شیراز کاکو. میتونم بخونم؟ حتما بفرمایید. نم چرا امروز همه جو درای خونا واز کاکو، منم چه حرفا میزنم خب روز شیراز کاکو، میخوان با هم جشن میگیرن، کل بزنن، گل بیریزن، واسه ایه که در خونا امرو همش واز کاکو. آخه میدونید شهرمونه، عروس دنیا میگنش. ها بله، شیراز همه جو خیلی سرافراز کاکو. تو چراغ و آسونه رو گنبدای کاشیکاریشون، 1000 تا کفترای چویی تو حال پرواز کاکو. یا سعدی و جوهای دیگه همینجا تو حافظیه، گوش بگیرید پرنده هاش مشغول آواز کاکو. از در و باغش چی بگم، گله به گله همش گله، باغ ارم یا دلگشا پر از گلوی ناز کاکو. از زیر قرآن که بیوی تو حول و حوش پوی خاتون، گوشه به گوشش امارتوی قشنگ و دلواز کاکو. از آدماش که دیگه نگو، گمپ گل و اهل دلن، بهشت که اسمش شنیدین، خلاصه شیراز کاکو. خیلی جذاب بود، خیلی لذت بردیم. نگاریستا جون، اصلا چی شد که تصمیم گرفتی حال و هوای شیراز و با اون لهجه قشنگت ازشون ویدیو درست کنی؟ والا راستش بگم خودم هم نمیدونم که چی طور شد که یهو پیج زدم. یهو نمیدونم چی طور شد که اینطور شد، ولی یهو یه پیج زدم و با کمک و حمایت مخاطبام اومد بالا و همیشه دلم میخواست، یعنی رسالتم احساس میکنم این بوده که لهجه شیراز زنده نگه دارم، فرهنگ و در واقع او واژگانی که شاید فراموش شدن. شیرازی ترین لوکیشن شیراز کجاست؟ خونم. چطوریه؟ به خاطر که من شوهرم از خودم شیرازی تر حرف میزنه، خیلی عجیب غریب. طرفدار دو آتیشه فجره و استقلال. آبی. اگه یه کلمه خیلی خیلی شیرازی بخوای بهمون یاد بدی که کمتر کسی بدونه، اون کلمه چیه؟ خیلی کلمه ها هست، ولی خب چیزی که الان تو ذهنمه خودش بهم آلوی میکرد. یعنی چی؟ یکم حدس بزنین. خودش بهم آلوی میکرد. توضیح میداد؟ نه. آلوی میکرد. اون روز رفته بودم در نونوایی، اصغر آقا رو دیدم، هرچی من نگاش نمی‌کردم او خودش به من آلوی میکرد، نشون میداد هی خودشو. یکی که خودشو مثلا میخواد بگه منم هستم، میندازه وسط. ها دقیقاً. منم هستم، نگاه خودش هی میخواد بهم نشون بده، آلوی میکرد. ها دیگه چی داریم؟ دیگه خدمت شما که عرض کنم، ارزونگک. یعنی چی؟ یعنی اروق. دیگه گفتم فان باشه دیگه. مرسی. شیرازی‌ها تنبلن؟ نه، شیرازی‌ها سر دل استراحت کاراشون انجام میدن، با طمأنینه فکر میکنن، از فکرشون کار میکشن، میدن بقیه کاراشون انجام بدن. مرسی نگاریستا جون، خیلی خوش اومدی. مرسی، ممنون. بریم با ادامه برنامه. اون شب اولای راه ما دوتا با هم زیر نور ما، یادمه گفتی در گوش من میخوام تو رو دیوونه وار، گفتی مگر میشه تموم خوبی ها انقدر
به سادگی بره تو قلب یک نفر، چه عاشقانه کردی گونه هامو تر. گفتی آسمونو باش، اونم به ما میخنده با ستاره هاش، اما من میدونستم چی تو فکرشه، میخواست که شادمون کنه با گریه هاش. بارون گرفت تا هرچی قصه داریم با اون بره، تا یادمون بمونه تو شبای سر، عشق بینمون و یادمون نره. بارون گرفت تا هرچی قصه داریم با اون بره، تا یادمون بمونه تو شبای سرد، عشق بینمون و یادمون نره. دوتا بودیم آخرای راه، خیس و خسته از مسیر و زابرا، غافل از این که مقصد عشق بین ماست. گفتی آسمونو باش، اونم به ما میخنده با ستاره هاش، اما من میدونستم چی تو فکرشه، میخواست که شادمون کنه با گریه هاش. بارون گرفت تا هرچی قصه داریم با اون بره، تا یادمون بمونه تو شبای سرد، عشق بینمون و یادمون نره. بارون گرفت تا هرچی قصه داریم با اون بره، تا یادمون بمونه تو شبای سرد، عشق بینمون و یادمون نره. به به چه موزیکی آقا، خیلی ممنون، عالی بود. در کنار دو تا از فوتبالیستای تیم شهرراز هستیم، دو تا از فوتبالیستایی که سابقه در تیم فجر رو داشتن و در کنار کاپیتان تیم شهرراز و گلر تیم شهرراز هستیم، آقای آرش ملک و آقای جواد نصیر. خیلی خوشحالم که اینجا هستی. مرسی، عرض ادب و احترام دارم خدمت شما همه عزیزان. روز شیراز رو خیلی خیلی تبریک میگم. امیدوارم که شیراز اون همیشه زیبا و قشنگ باشه. خیلی ممنون، باعث افتخار در کنارتونیم. سلام و عرض ادب خدمت شما و برنامه خوبتون. روز شیرازم به همه شیرازی عزیز و مردم ایران تبریک میگم. قربان شما. شیراز با وجود آدمایی مثل شما قشنگ میشه که زحمت میکشین برای فوتبال استان، برای شهر شیراز. دوست دارم یه بیوگرافی کوتاه، یه معرفی کوتاه از خودت بدی آقا آرش، که کجا بازی کردی، چه آماری داشتی، الان چی میشه؟ خب من که فکر میکنم نصف عمرم توی افتخار اینو داشتم که توی باشگاه فجر بودم و کنار اون حالا تیمایی مثل خیبر خرم‌آباد، نفت و گاز گچساران، شهرداری ماشر، قشقایی شیراز، برق جدید و 2 سالم است که در خدمت تیم شهرراز شیراز هستیم. خوشحالیم، همیشه سعی کردیم که واسه بالا نگه داشتن پرچم شهرمون با تمام وجود تلاش کنیم، چون فکر میکنم برای ما شیرازی‌ها، اینا فکر میکنم همه مردم شیراز با هم موافق باشن که برای ما شیرازی‌ها هیچ چیزی اندازه بالا بودن پرچم شهرمون زیبا نیست. دقیقاً همینه. ما هم دوست داریم که جفت تیمایی که داریم تو لیگ بدرخشن، فوتبالیستای شهرمون بدرخشن، چه تو لیگ 1 چه تو لیگ برتر چه تو بقیه شهرها.
و شما هم ان همیشه پرچمتون بالا باشه. آقا جواد شما چی؟ یه بیوگرافی میدین؟ من فوتبالم از پایه‌های فلسفه‌پاسی شروع کردم، به بزرگسالان اومدم، 3 سال اونجا بودم، خدمت مقدس سربازی من اونجا گذروندم. 1 سال در خدمت تیم سایپا بودم خیبر خرم‌آباد. 2 سالم از شهر راز هستم که تو این 2 سال فکر کنم خیلی اذیت شدیم، ولی چون بچه شیرازیم و عشق داریم به این تیم همه تلاشمون رو کردیم که پرچم این تیم بالا باشه. ایشالله که یه همتی بشه، یه تلاشی بشه، نذاریم تیمامون بره رده پایین تر. حالا یه خوردم شرایط فوتبال استان فارس ضعیفه و حس میکنم الان یه خورده باز مردم با فوتبال استان فارس دارن آشتی میکنن. تیم پایا من اطلاع دارم که قهرمان شدن توی کشور، درسته؟ بله تیم خلیج فارس شیراز نوجوانان و جوانانشون قهرمان ایران شدن. خب این اتفاق خیلی خیلی خوبیه برای فوتبال شیراز و فارس. قطعاً استعدادهای خوبی درون این تیم هست که امیدوارم با یه برنامه‌ریزی خوب، حالا تیم خلیج فارس هم یه تیم خصوصیه، امیدوارم که مسئولین استان پای کار بیان، نذارن این استعدادها سوخته بشن و کمک کنن که اینا ان شاءالله آینده فوتبال این شهر و استان رو رقم بزنن. دقیقاً اگر که افرادی مثل مسئولین بیان پشت این استعدادها یکی میشن مثل مهدی طارمی، یکی میشن مثل مهدی قائدی و میدرخشن. راجع به این که آقا جواد مدافع هستن و شما گلر هستین، وقتی شما تو گلین و آقا جواد دفاع هستن اعتماد داری بهش؟ قطعا همینطوره. حالا ما همیشه زوجای خوبی کنار هم بودیم و اعتماد کامل و نسبت به هم داریم. حالا من که وقتی جواد جلوم بازی میکنه خیالم از همه چی راحته، میدونم شاید به سختی توپ به من برسه، چون ماشاءالله با این قد و هیکل همه رو دفع میکنه و نمیذاره ما کار سختی داشته باشیم. ایشالله که نذاره کار سختی داشته باشیم. قشنگترین خاطره‌ای که با هم دارین رو میتونین تعریف کنین؟ خاطر دارین با هم؟ آره، قشنگترینش اینه که اون سال آرش فج سپاسی بود، من خیبر خرم‌آباد بودم. همون سالی که فج سپاسی با کمک آقای ملک 5 تا بازی آخر کلین شیت کرد و تیم یه تنه آورد لیگ برتر. و فکر کنم تنها بازیکن باشه که تو تاریخ با کل رده‌های تیم فج سپاسی قهرمانی داره. جوانان، امید، بزرگسالان لیگ 1 قهرمان شده. لیگ 1 امیدا قهرمان لیگ برتر، جوانان هم قهرمان لیگ برتر. کوی از افتخار. آره، اون سال هم امتیاز بودیم، خیبر خرم‌آباد بازیمون بود که آرش اونجا چند تا توپ خوب گرفت واقعا، که ما اونجا از کورس صعود جا موندیم و دیگه قسمت شهر خودمون و بچهای فج سپاسی شد. به آقا به یاد ماندنی ترین سیوی که داشتی کدوم بود؟ لذت بخش ترین و به یاد ماندنی ترینش همونی که جواد گفت بازی با خیبر بود توی خرم‌آباد. خب من خودم هم سال قبل تو اون تیم بودم، حالا یه بازی خیلی خوب بود، فکر می‌کنم دقیقه تقریبا 30 بازی بود، از سمت چپ ما ارسال شد، فکر می‌کنم آقای فرزاد محمدی مهاجم خیبر بود، یه سر خیلی خوب زد و یه واکنش خیلی عجیب و غریب که هر از گاهی که خودم فیلمو میبینم میگم من چجوری این توپو گرفتم و فکر میکنم اصلا همون بازی همون سیوه بود که ما رو توی لیگ نگه داشت و در ادامه راه با لطف خدا و کمک همه ارکان باشگاه و تیم تونستیم صعود کنیم لیگ برتر. به یه سوال دیگه از شما دارم. دروازه‌بانا معمولا قدشون بلنده، خب حالا مثلا 1.90 به بالا، 1.85 به بالا، شما یه خورده جثت نسبت به بقیه دروازه‌بانا کمتره، کوچیک‌تره، ولی خیلی ماشاءالله فرزی. خب قدیمی‌ها یه مثال خوب میزنن دیگه، میگن فلفل نبین چه ریزه، باشم ببین چه تیزه. خب حالا اگه خدا یه ذره این قدر رو کمتر ما داده، در عوضش آپشن‌های دیگه بهمون داده که جبران اون میشه و راضی هستیم به رضای خدا. قطعاً یه حکمتی توش بوده، ولی سعی کردیم نسبت به همین قد و قواره هم عملکرد خوبی از خودمون به جا بذاریم و
خوشحالم که همیشه تونستم مردم شهرم رو خوشحال نگه دارم. عالی، خیلی لطف کردین. زنده باشید. آقا جواد، شما قشنگترین خاطره‌ای که خودتون دارین از این چندین سالی که فوتبال بازی کردین چی بود؟ من قشنگترین خاطرم این بود که فکر کنم 19 سالم بود، پایات فتح سپاسی بودم، بازی داشتیم با سوای قم و آقای علی اصغر کلانتری به من میدون داد. سنم خیلی کم بود و تو اون بازی تونستم 2 تا گل بزنم. این بهترین خاطره من از فوتبال بود توی چند سال. تو همون رده‌های پایه؟ آره، تو رده‌های پایه برای تیم بزرگسالان فتح سپاسی 2 تا گل زدم. عالی، ان شاءالله که همیشه بدرخشید. مرسی، ممنون. شیراز رو اگر بخواید وصف کنین چی میگین؟ شیراز به نظر من، از نظر خودم، بهترین شهر دنیا، پر از عشق و محبت، پر از فرهنگ و هنر و جایی که مردمانش زندگی رو سخت نمیگیرن. به به. میدونین که تنها شهری که توی ایران یه روز به اسمشه شیرازه و بله. اینو فقط ما افتخارش داشتیم که داشته باشیم، پس باید پاسداش این روز رو نگه داریم. خیلی خوشحال بودیم که در کنارتون بودیم. ممنون از شما و خیلی از شما هم تشکر میکنم. حرفی، نکته‌ای، چیزی اگر هست بفرمایید. حرفی که فقط یه موضوعی است که اینو به عنوان حالا یه هوادار میگم، به عنوان یه شهروند شیرازه میگم، خب ما قطعاً انشالله فجر صعود میکنه به لیگ برتر. امیدوارم که ورزشگاه پارس در خور و شأن و شخصیت مردم شیراز آماده شه. حیفه این ورزشگاه باشکوهیه، فکر میکنم جز 4 تا 5 تا ورزشگاه خوب ایران باشه، ولی چیزی که الان ما چند جلسه تمرین کردیم و شاهد بودیم در شأن و شخصیت این شهر و این استان نیست. امیدوارم که خیلی خیلی زود آماده بشه برای لیگ برتر و مردم شهرمون بیان و لذت ببرن. به به. من هم یه تبریک، حالا جلو زوده ولی خب تبریک میگم به بچهای فتح سپاسی که اکثرا رفیقای صمیمی خودم هستم، لیاقتشون رو داشتن، بهشون تبریک میدم. ان شاءالله که فوتبال شهر دوباره زنده بشه، هیاهو به جوونا و مردم شهر برگرده. تشکر میکنم. یه تشکرم از شما، برنامه خوبتون، همکاران محترمتون که خیلی زحمت کشیدین واقعا امروز. ممنون واسه وقتی که واسه ما گذاشتید. قربونت برم آقا جواد، خیلی خوش اومدید. آقا آرش خیلی خوش اومدید. تشکر، ممنونم. بریم یه موزیک دلچسب بشنویم. به نام نامی ایران، به نام نامی انسان، به آیین وفاداران، به راه و رسم بیداران. دلی دارم پر از خورشید، نگاهی روشن از باران، نگاهی روشن از باران. جز دوست نمیخوانم، جز مهر نمیدانم، جز عشق نمیخوام. من زاده ایرانم، جز مهر نمیدانم. توی دل بستگی هایم، پناه خستگی هایم. به هر جا می روم از تو، دوباره در تو می آیم. کران تا بی کران عشق است، بیابان در
بیابانت هوای زندگی دارد، خیابان در خیابانت جهان تا است خواهم بود اگر تو جان من باشی، برایم خانه باشی، خاک باشی یا وطن باشی. دیار عاشقی هایم تمام سهم دنیایم، تو را من زندگی کردم به تعداد نفسهایم، کران تا بیکران عشق است، بیابان در بیابانت هوای زندگی دارد، خیابان در خیابانت. تو آن آغوش بی اندازه هستی برای وسعت تنهایی من از چشم تو میبینم جهان را، توی آینه بینای من، جهان تا هست خواهم بود اگر تو جان من باشی، برایم خانه باشی، خاک باشی یا وطن باشی. من از تو جان گرفتم کنم فدای تو، ز جان گذر نمیتوان مگر برای تو، دل از تو بر نمیکنم توی جهان من، دوچار تو نمیکند دل از هوای تو، دل از هوای تو، دل از هوای تو. تشکر میکنم از بند موزیک که از اول برنامه فضای ما رو شاد و شادتر کردن. در کنار جناب آقای دانیال ویسی هستیم، ملقب به شیرازی خان شیرازی. خیلی خوش اومدید. ممنون، مرسی، تشکر. قربان شما. خسته نباشید، روز شیراز مبارک. امیدوارم که همه جای ایران لبخند شیرازی رو داشته باشن. اگر که در کوچه و خیابان‌های شیراز قدم گذاشته باشید، مخصوصا بافتای قدیمی، بازار وکیل، خیابون ارم، یه صدای دنج، یه صدای دلنشین، یه فرد تنها با دف نشسته که دف نوازی میکنه و میخونه و واقعا لذت بخشترین جاهایی که ما میریم قدم میزنیم توی اون بافتای قدیم شیراز همچین فردهایی مثل شماست. عزیزی، قربونت بشم. خیلی دوست داریم که الان هم بشنویم، برامون بگین، بزنین. خب بذارید داستان یه دختر پسر شیرازی رو بگم که بشنویم بیشتر. بشنویم. من اجازه دارم بشینم؟ بله. خواهش میکنم، بفرمایید. بفرمایید. خواهش میکنم. یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود پسر شیرازی خوشمرام که عاشق دختر شیرازی شد. از بخت و اقبال اینا با هم وصلت کردن. یه شرط گذاشت عروس. گفت چیه؟ گفت میشه برام بخونی؟ پسر شیرازی شروع کرد بخوندن. کجا؟ توی مراسم خودش. جنگ و جنگ ساز میاد، از بالای شیراز میاد، شازده دومات غم خود، نومزادت با ناز میاد. یار مبارک بادا، ایشالا مبارک بادا،
یل منم یلدوز منم انگشتر فیروز منم شازده دومات غم مخور خواهر دلسوز منم یار مبارک بادای شلام مبارک بادای کی به هجله کی به هجله شازده دومات با زنه کی به گرد دور هجله خواهر کوچیک ترش. اما از بخت بدش اون شب عروس رو دزدیدن. داماد تنها شد، کاکا شیرازی موند و خودش. گفتم کجاست؟ گفت من میرم گذرگاه عبور. کجا؟ ورودی شیراز. برم شاید اونجا ببینمش. اما از بخت بدش از اونجا برده بودنش. ورودی شیراز نشسته بود. عرضم بگم خدمتتون عاشقانه شروع کرد به خوندن برای خودش. دوتا کفتر بودیم هم خون آواز کاکو جون ای کاکو جون شب و دلونه و روزا به پرواز کاکو جون ای کاکو جون الهی خیر نبینه مرد سیار کاندوی مرا برده ز شیراز کاکو جون کاکو جون میشینم سر راه برگردی به شیراز خدا پشت و پناه برگردی به شیراز. خبر دادن که بابا چند ماه اینجا نشستی دارن عروس رو بر میگردونن. ذوقی کرد رفت جلوی شاه چراغ گفت آقا دمت گرم دمت گرم میارمش اینجا پابوسه. بیا بریم شاه چراغ عهدی ببندیم هر کدومت بشکنیم کمر ببندیم هرگز نخندیم. آی ستاره آسمون نقش زمینه کاکو جون کاکو جون خدا من گشتر و یارم نگینه کاکو جون کاکو جون خداوندا نگهدار نگینم باش که یار اول و آخر همینه همینه آی کاکو جون. یا صداش زدم چی شده؟ اومد؟ نه چرا؟ اومدم دخیل بستن بر نمیگرده دیگه. هیچ کس بهش نگفت. ازدواج کرد زد به کوه و بیابون رفت هفتن رفت 40 مقام رفت فوق کوهی تا الان هم کسی ازش خبری نداره. میگن نشسته یه گوشه ای و شروع مجنون نبودم مجنونم کرده از شهر شیراز بیرونم کرده مجنون نبودم مجنونم کرده از شهر شیراز بیرونم کردی یار یار دخت شیرازی یار یار دخت شیرازی. از در آمدی و من از خود به در شدم گویی که از این جهان به جهان دگر شدم. گوشم به راه تا که خبر میدهد ز دوست صاحب خبر بیامد و من بی خبر شدم. چون شبنم افتاده بودم پیش آفتاب مهرم به جان رسید و به ایوب بر شدم. گفتم ببینمش مگرم درد اشتیاق ساکن شود بدیدم و مشتاق تر شدم. دستم نداد قوت رفتن به پیش یار چندی به پای رفتم و چندی به سر شدم تا رفتنش ببینم و گفتنش بشنوم از پای تا به سر همه سمع و بصر شدم.
من چشم از او چگونه توانم نگاه داشت که اول نظر به دیدن او دیده ور شدم. بیزارم از وفای تو یک روز و یک زمان، مجموع اگر نشستم و خرسند اگر شدم. او را خود التفات نبودش به صید من، من خویشتن اسیر کمند نظر شدم. گویند روی سرخ تو سعدی چه زرد کرد، اکسیر عشق بر مزم افتاد و زر شدم. سلام. سلام، خیلی خوش اومدید. سلام، خیلی خوشحالم که در کنار آقا محمد آفرشاد استاد عزیزم روز شیراز و خانم غزل تو پرانتز غزال خیلی خوشحالیم در خدمتتون هستیم. من یه سوالی از آریان جان بپرسم. آریان جون، تو اگر که به عنوان یک فرد شیرازی بخوای به شهرهای دیگه، بچه‌های شهرهای دیگه حرف بزنی، چیزی بگی، چی میگی؟ خب سوال خوبیه، جا هم جای درستیه. دوربین من میشه باشه. کسایی که دارین ما رو میبینید و شیرازی نیستید، یه صحبتی باهاتون دارم خیلی دلی. اگه وضعیت رویت بد شده، اگه حست به زندگی کم شده، اگه رابطت با خودت سرد شده، دست و پاتو جمع بکن بیا شیراز کاکو. میخوای شهری رو ببینی که زندن مثل حافظ مردمش رندن، برنامه گذاشتی برای کیف است، دست و پاتو جمع بکن بیا شیراز کاکو. ای میخوای تو باغ ارم بشینی، توی چشم همه لبخند ببینی، بیری قصر و دشت آب انار بگیری، دست و پاتو جمع بکن بیا شیراز کاکو. پس پشت جمع و جورش ساکو، یک کفش خوبی هم بردار پاکو، همه لباساتم خوشگل تاکو، باشه جمع بکو بیا شیراز کاکو. واقعا کیف کردیم آقا، به افتخار. آقا فرش نوکرم جون، شیراز رو وصف میکنی؟ به کی وصف کنم؟ وصفش شیراز توی کلمه بخوام بگم، یعنی خیلی شاید لوس باشه ولی عشق همه جوره. نمیدونم چی جوری دیگه وصفش کنم. عشق. نظر شما چی غزل خانم؟ 100% عشق، فرهنگ، هنر شهرمون شیراز داره. تش واقعا همه جا رو بگردی دیگه تش میشه شیراز. آقا و اینکه شیرازی ها یه چیز دیگه هم که هست، اصلا به زیاد آدم متوقعی نیستن که توقع داشته باشن ازتون. کلا هر کاری بکنن دلیه. این خیلی به نظر من خیلی کنارشون هم خوش میگذره. واقعا خوش میگذره. کم کم دیگه به انتهای برنامه رسیدیم. بازم تشکر میکنم از اینکه جو برنامه ما رو عوض کردین. بفرمایید شما هم اگر که صحبت دارین. عزیز دلی. این دوتا خیلی هنرمندن. آقا فرشاد خیلی زحمت کشیده برای هنر و طنز و خندوندن این مردم شیراز. من از بچگی یاد دارم که می اومدیم اجرای شما رو میدیدیم. واقعا از خیلی چندین سال پیش شما داره تلاش میکنی که مردم شهرتو بخندی. قربونت برم عزیز. واقعا مطمئنم که تو زندگیت برمیگردی. شاکرتم. آره خیلی دوستون داریم. امیدوارم هر جای کره خاکی که هستین حالتون خوب باشه، تنتون سالم باشه. اگر تن سالمی دارید قدرشو بدونید که هیچ ثروتی بالاتر از این سلامتی نیست واقعا. مرسی از دعوتتون، مرسی از برنامه خوبتون. خدا رو شکر توی بند و بساط روز شیراز یه نقشی داشتیم. اگر لبخندی چیزی بود جاتون اینجاست و به شیرازی بودنمون افتخار میکنیم، ولی تمام ایران سرای من است. آره. قربونتون برم. شیراز تهشه. خیلی خوشحال بودیم که این برنامه رو دیدیم. این برنامه هم دیگه تهشه. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خداحافظ. شیرازی خدا نگهدار. خیلی خوشحال شدیم که تو این مدت مهمون خونه هاتون بودیم. تونستیم براتون یه برنامه بسازیم که سرگرمتون کنه، یه برنامه بسازیم که کمک کنه بهتون و خیلی خوشحال بودیم که شما ما رو حمایت کردین. از مجموعه خوب بازار فرش ایرانیان تشکر میکنم که تو این مسیر خیلی پشت ما بود، خیلی کمک ها کرد به ما. با فضایی که به ما داد تونستیم که این برنامه رو اجرا کنیم و این قسمت ویژه برنامه روز شیراز پایان فصل اول تیم چتاکه. خیلی دوستتون دارم. تا دیداری مجدد. خدا نگهدار.